استاد جان یک بابا کلون است که آن کس در بخارا یک 20 سال خواندگی بوده، داملای کلام بوده. 20 سال. بله. بعد همین در همون هرشون وصیت کردن که وقتی ما وفات کردم اگر همین اون کس بیمار شید رفته همون خاک قبر من بیارین مثلا او کنیم بخورین و در بیماریش ما شفا می‌کنه. همین تو کدوم درجه داره؟ نه گپ نادرست است. الله تعالی خاکی قبری یگان کس را برای یگان درد شفا قرار نداده است. سببی که الله سبب نگردانیده است و یک کسی سبب داند و شرک است. مثلا یک آدم دردی سر شد گفت که یک استرامون خور گفت. هیچ گپی ندارد معلی، چون که استرامون سبب است. سببی دردی سر برطرف شدنی بر دردی سر است. یا مثلا یک آدم بیمار شد قرآن خواندیم. قرآن برای بیمارها شفا هست. یعنی الله تعالی قرآن را شفا گردانیده است. یا مثلا خوردن فلان گیاه برای دردسر فایده دارد. یعنی که الله تعالی اون فایده گردانیده است. سببی که الله تعالی سبب گردانیده است و استفاده برد درست است. لیکن سببی که الله تعالی و سبب نگردانیده است. مثلا خاک قبری فلانی برای یگان درد شفا نیست. این گپای بی اساس است. این کارا اجرا نمیکنه. درست است که مثال در بخارا 20 سال خواندن، شاید اون 20 سال زندگی کرده باشند. بعد بخارا مدرسه میری عرب در زیر نظارتی KGB بود. بسیار فنهاش از بین بردن. فنی تفسیر نبود، فنی حدیث نبود، فنی تاریخ نبود. حرکت میکردن نامش باید مولا شود. گراماتیک میخواندن، چیزای بدعت بسیارتر رواج میدادن. این چیزی که داملاهای بخارا خواندگی شهادت دادن. نه من، یعنی من تنقیدی بخارا ندارم. اون مدرسه میری عربی بخارا 500 سال این جانب فعالیت دارد. لیکن دشمنای اسلام حتی میگن که بعضی طالب علمایی که بسیار با غیرت و با تقوا بود اینا یا میکشتن، چون که این آدم با تقوا هست، به علم عمل میکنه، علم دارد، ذکی هست و این آدم به گناه دست نداد. اونا حرکت میکردن که طالب علمای مدرسه به یگان گناه گرفتار کنن و زبانش کوتاه کنن و ثانی به وظیفه داده گن که یکون گفتی ما اجرا میکنیم. این کارا شدگی است در تاریخ. چون که در زمان استالین چند سال محکم کرد. یگانه وقتی که موقتا محکم شد مدرسه میری عرب در زمان استالین بود. بعدتر مدرسه کشودن ولی زیر نظارت جدی بود. بله ممکن شاید سالهای نزدیک دیگر فنهای حدیث و تفسیر و تاریخ در آوردن، لیکن او پیشتر نبود. میگم 200 سال پیشتر، 250 سال پیشتر همین خیلی چی کردن. البته یعنی بخارای خواندن معنای آن ندارد که هر کسی که بخارا خوانده سکون یک گپی که گفت حق است. گفت حق باشد نوری چشم و آدم کسی باشد نباشد عامی هست. ببینید پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن که صدقه که و هو کذوب، راست گفته است لیکن و دروغچی است. گفتن شیطانه گفتن که راست گفته است. لیکن اگر عالم کلام هم اگر خطا کند باید پیروی کرده نشد. و بعضی علما گفتن که اگر یک عالم کلام خطا کند ما قدری اون عالم پس نمیزنیم، ما اون عالم تحقیر نمیکنیم، لیکن ممکن همین قول به عمل کرده نمیشد. بنابراین این قولی نادرست است. برادر عزیز این وصیت اجرا نکنید. فهمید. بعد همین مادر ما یک بار احمق خوردگی شرک آوردن. توبه کنن برای آنکه آدم این از مثال برای یک دختر گوید که من همین خاک خوردم گوید چی میگوید؟ این خرافات هست برادر، خرافات است. یعنی چیزی که دلیل ندارد. بله استاد جان همین قدر میفهمونو شما میسوین برنامه شما رو گوش میکنم میفهمونو همین نمیگم ولی اولین بود بزرگ پیدا کنم.
гапо мега. олимо ҳам хато мекунад, ҳеҷ гапе надорад. ягона зоти бехато Аллоҳ аст. ҳама хато мекунад. барои ҳамин коре ки дуруст аст ҳамуна иҷро кун ту. ин агар мисол гапи мана қабул надошта бошам, ӯ домлаҳои пиронсоли одамое ки аз ҳақ қабаён мекардан нотанс ҳастанд, ҳамаҳое рафта пурсанд. хоб ҷазокаллоҳу хайрам устодҷон. саломат бош.